دیگه لایبرری دو پورشن داره، یک شعبه هزاره شناسی، یک پروفسور ناظر حسین دیجیتال لایبرری. او دیجیتال لایبرری. اوش دیجیتال لایبرری. نه دو دیجیتال لایبرری مثلا د بخش هزاره شناسی هم منیزی است. یعنی بخشی مذهب است، ریلیجن. کتابات تمام درباره ریلیجن است، مذهب. بس کم کی پیش بایی یعنی منیزی ادب است، مختلف ناولا است دیگه است این کتاب. پیش کی بازی ساینس است، ساینس فیکشن است. باز की पेश भाई नाशम ताल्लुक तासरा दर दिए मनीजी में हज़ारा हूँ या दी हज़ारा ज़िफ़िदा गुलजारिया बस डिक्शनरी चीज़ा या डॉक्टर ज़ेबुनिसा अली ख़ान ये डिक्शनरी करीबन दा हफ्त ज़िबान लुगात याज़रगीर तर्जुमा कर डॉक्टर ज़ेबुनिसा अली ख़ान की दुख्तर कैप्टन सुल्ताना व दा चीज़ा दा तेहरान यूनिवर्सिटी प्रोफेसर ये स्काविशा इज़ुज द कोशिशा इज़ुना ये ममुया जामत लुगाती सुल्तानी पेश बाइन बाज़ेनिश पक्षी ज़्यादा मुतल्लिक़ हज़ारा शनासी दिगनी किताबा पेश मोस्ता ये राज़गी अकेडमी शाया कदा मने ज़ी मुहिम किताबा कुदम कुदम मोस्ता منیزی پیش از مو سراج التواریخی ملا فیض محمدی کاتب است کتابی دی هزاره زی حسن فولادی است در منیزی کتابی عبدالحی حبیبی است کتاب غلام محمد غبار افغانستان در مسیر تاریخ است و امیر رقم جوان تو جنرال موسی است تاریخ ملی هزاره است هیستری مغلا منگولا چنگیز خان دیگه ای دبلیم پورا منطقه ایران افغانستان متحده هندوستان امی هیستریشی قریبا دمی پخش کور ندی پیش از ما کتابا کم بود مقدر خریدی در پاسینا قدر کتابا گرفتی که مردم را خصوصا نفریایی که ما این از خاطری که نمیخواین ریسرچ کنن تحقیق کنن معلومات کنن تیسیز نوشتن از باری کورسای خوب از قدر نفریام های باز اونا مو قشقاتی امکانی مونی کتابا می دیشره آن ماحول هم است باید بیشتر می استادی کنه بخونه این کتابا دیگه آزرگی اکیدمی شایع کرده دیگه خود ازی یہ از عبدالغفور ربانی است مجموعه مقالات از آقای ربانی است جلد اول کتابا کی تعلق د شعر و شاعری در از یاسین ضمیر است شمنشاه حیدری است از لیاقت عاجز است این مهم کتاب است دی هزاره صاحب بلوچستان یک ایرانی بوده که در بلوچستان یونیورسیتی هم ریسرچ میکرده و پی اچ دی خمخدگی چیزی تحقیق از دوست دکتر محمد عطاد العجم این کتاب از رسید ده کونا کتاب است بسیار ده 70s برزی ریسرچ کرده بزید اپریل 2006 بزیر مشایعه کرده خوب کتابی بریز بسیار پاری کرده این کتاب دا زیبون آزرگیه دیگه نوشتگر جنان دا زیبوی آزرگی نقلای آزرگی نوشتگر زی فرهاد زاهدی است ایرم آزرگی اکیدمی چیز کده شایع کده منیزی کتابی آقا اختیار است سلسبیل در اردو است شاعری مرحوم محمد علی اختیار دیگه ای از است دو کتاب در یک فارسی یک در چیز است یک گلچین اختیار ایدونیزی محمد علی اختیار خود چند کتاب داره می؟ محمد علی اختیار دو کتاب پیش نفر است دیگه خب یاردوشی باشیش چاپ کرده نه یاره من امزی است که مگر از زندگی حاصل نداری مگر که در دل مقصد و منزل نداری اگر داری تو خون گرم منگول اگر داری تو خون گرم منگول چرا درد وطن در دل نداری یه زاغ من امزی منی گلچین اختیار است یک شعر دیگه زیر ما بسیار دوست داشتم یک شب مگه علیگو خانه خوبه
علیگو خانه خوبه برای زلف توتو شانه خوبه عزیزانم به خشک خود بسازید عزیزانم به خشک خود بسازید که خشکت از تری بیگانه خوبه خوبه. ما شعرهای آقا اختیار دوست داشتم. یک شعر دیگه شیه مگه خداوندا نگاه سوی ما کن خداوندا نگاه سوی ما کن بروی ما در رحمت خوا کن خداوندا نگاه سوی ما کن بروی ما در رحمت خوا کن شهنشاهی مده در ملک مردم مورا در ملک خود مو تو فنا کن این تمام من گلچین اختیار دیگه خیلی عالی. جناب این کتاب از یاسین زمیر است بال زمین پر کول از رگی اکیڈمی شاعر کده یاسین زمیر هم یک نوجوان شاعر از موسیقی بالکل صدری از رگی اکیڈمی. این کتاب سنیزای چنگیزیه بسای ناتمام دست برتر دیدم از رگی اکیڈمی شاعر کده مترجم عین آزاد. یعنی خوب کتابه هزارها وكان كويلي باكستان ده معدن زغالستان که حضرت مورا کار بود. یکی نمیشتگ کتاب نوشتگر رزیم عین آزاد. یعنی خوب کتابه. چه اینجا صرف شما شدن؟ نیز از رگی اکیڈمی شاید کرده. یعنی کتاب ازی انجینیر صادق کلکشن کرده حاجی صادق. هزاره قوم کے درخشان ستارے بری شخصیت های حضرت رمنیش کلیکشن جمع کرده. یہ ہزارہ قبائل پاکستان میں. این از انجینیر صادق. این انجینیر صادق خان. واری کشیده غریب دیگه. این خواری ازیو پروفسور جمشید بیگ است. خدا بیامرز جمشید بیگم فوت کرد. این کتاب جلال اوهدیه فرغانه های ظلمت جلال اوهدی. این چاپی از رگی اکیڈمیه. یہ از محسن چنگیزی ہے غیر ضروری سچ. یہ معذرگی اکیڈمی شائع کردہ. روح پگھل کر کاغذ پر آنے سے پہلے لفظوں میں ڈل جاتی ہے. نظم مکمل ہوتے ہوتے شاعر آدھا رہ جاتا ہے. سب کی پیاس بجھانے والا دریا پیاسا رہ جاتا ہے. محسن چنگیزی ماشاءاللہ صدارتی ایوارڈ یافتہ ہے. یک از بهترین. یعنی کامپیوتر پورشن چند اینجا یعنی تقریبا ما این رقم 1 2 3 4 8 16 تقریبا 20 دانه کامپیوتر مودره قدی تمام مجهز کی اولادا بای بریزی بیشه بخانه معلومات کنه وای فای سهولت است. بس چی رنگ است اینجا ممبرشیپ ابو کس بای بگیره؟ نه هیچ ممبرشیپ نه. یعنی از این صبح 10 بجه واز تا شام ساعت 10 بجه. اوپن هر کس اونجا میتونه. دو یک روز در روز تو شوچی. خب صبح 10 بجه تا؟ صبح 10 بجه تا شام 10 بجه. چشت بریک وغیره اگر میگیری؟ نه از طرف زمون نیه مثلا 12 است باشه. بس سهولت چای داره. خب آن آواستا چای است. چای سیاه فری اف کاست است. البته اگر خواسته باشه که کافی بخوره کافی خودش بگیره. اگر چای شیرچای میخوره شیرچ خودش بگیره. چای سیاه و چای سبز الکتریک چیز است اون دم کنه بشه بخوره. چای سیاه و چای سبز فری اف کاست. فری آن. خب دیگه بچه رو جانش داره مایا امزو کی لایبرری شما من سوشال میدیا ما بودن که ما لایبرری واس کردیم از کتابارم شما نشان دادین نه؟ بله. بچه رو جان چی تعلیم یافته بچه که نو درون میخوانه جوانا چطور رو جانش مایا؟ یه مطابقی که بچه مایا البته کم مایا. بچه میماده که سیاست تیاری میکرد دونا میمادن یک چندان دکترو میماده گنا میماده مشیشتر میخواندک. لیکن او قدر که توقعات است او قدر نیه. خب کم. نه وجه ازش شما چیز میگن در نظر از ما خو شخصی که میتر ما که گاینا بچه بسیار خاندانی والا بود
شاید یک امی چانس را میگرنید که خاندوی رای حالا آلی چرا بچه از خاندو دور معلوم میشه شما؟ یار مشکل خیر از مامی تارگت کیلینگ کی شده بازازرت تقریبا گذشته 20 سال در یک بسیار حالتی غیر یقینی و دیگرگون زندگی کردن بعضو اثرات نفسیاتی اثرات از بله مردم از مو اطمینان شده دیگه بعضی بیرون رفتن شد بازالی یعنی نوجوان نسل زیاد امو نجات از خود دید خیال منه که باید مدبرو بوری و دبرو اقسم سیتل شونی و نجاتی نستی آینده خورم دیگه او از او اجام البته درسته بچه میخوانه این تر چیز شده لیکن یکی ترجیحاتم بدلیشته خصوصا بچه دکترو میخوانه پوزیشن هولدر اسکول از من تا همیشه دختر بوده بچه نبوده منش بچه فرق کرده بچه قدر فرق کرده بیسیکلی میگرنین که شما گیپ باید یا خوب تایم باید کم تارگت کیلینگ وغیره بند چونه همی در نفسی که بچه از ما گرفتار ہے همی پس نه 2 دهکه که تیر شد نوجوان از ما شاید 20 ساله که امروز است شاید روزی سیر بسیار کم دیده شد یا ندیده شد شرکه میشه تارگت کیلینگ بده امو وجهش معلوم میشه شما که از خاندو دور کرده بچه نه قدر عوامل است سوشل میدیا بسیار کلان رول داره دا والدین خود ذمہ دار است مقصر است معاشره مقصر است بچه که دمنی خانه تا نوجوان مشگا موبایل را دست از مومیدی و زیاد تایم خور دا نظری موبایل مونه ما گاهی دا خانه موگم مولاتر قارم کی مای موگم کی شما نسلی فیسبوک استین نسلی گوگل استین درست نان مان مومیدی دیگه تربیت خونه اردم صد مو سوشل میدیا مونه دیگه یوتیوب رو تربیت میره و گوگل رو تربیت میره دیگه او پازیتیو هم استعمال شده میتونه نگاتیو لیکن متاسفانه مو نگاتیو استعمال و چی رنگه آدم بچه را نوجوانا رو موتیویت کنه برای خاندو که اونا سون طرف خاندو رو جان شونه چیز کار کنه چیز برای ازنا باید ماحول پیدا کنی ماحول خاندو پیدا کنی مثل که نالی مو لایبرری جور کده سهولیات اینا رو میدی باز والدین هم اوشی طرفی بچکشایش باید زیاد باشه ما پیشتر گفتم که نه که موبایل دست از نامیده بس طبعا چیز نشدن می سر پایگاه موتورسیکل تحویل از نامیده اینی بچه زیاد وشون شی طرفی انجوایمنت است بچه میگم انجوای زندگی باید انجوای کنی دیگه یو وزو ذمہ داری که باید دو طرف پیش برا طرف خاندو برا ذمہ داری نسل آینده در دوش خوب بگیره او رقم نیه ذمہ داری خانه خوب بگیره ذمہ داری مادر پدر خوب بگیره دیگه بچه او طرف نموره بچه زیاد میگم طرف انجوایمنت مورد طرف انجوایمنت وقتی طور پر انجوایمنت است لیکن یه که پیش رفتن نتیجه ازی بسیار تاریک است تمام کوشش کنی ماحول باید پیدا کنی تمام کوشش کنی معاشره چی خورد است چی بزرگ است تمام طرف کتاب خواندو طرف مطالعه رجحان بچه را کنی چرا که واحد ذریعه نجات شمی شده میتونه که مردم باید مطالعه کنه بیسیکلی قصور زیاد پیرنٹس شما میگن قصور نه تمام مقصری تمام خالی والدین نیست والدین هم است والدین از اولادها خو اکثر خبرش نداره کای مورا کای مایا اکثر اون دیده باشن دیگه بچه در پایکو در روزی بچه کالج خدوردی کالج اون در پایکو مور میشه قدر تا بچه پیش مشکایت هم در بچه اسکول بودن که اونا اسکول خو نمورفتن قرار موتورسیکل گرفتن در پایکو تا درخت میشستن بزورا اونا دیگه والدین مقصر است والدین مقصر معاشره مقصر است تیچرام هم که یک دخال از ما یک گا ازری کنم گفت بلای ناگوموی که مردم باید در بریزی انتر تمامو چی کنی افرتس کنی تمامو کوشش کنی نه که درست جان چی بزی پیش رفتن نتایج ازی بسیار خطرناکه مردم پس مفته نوجوان نسل که نه مردم پس مفته قوم پس مفته نسل آینده پس مفته اینا دمنی کمپیتیشن قدی دیگه اقوام سیال بربر رفتن نمیتونه وقتی تو تعلیم نداشتی تو رفتن نمیتونی دیگه مشکله بسیار مشکله صحیح ده یعنی بخش پولیتیکال ساینس است یعنی کسایی که میل باشه بیه تو خوانده باشه و است یعنی سایکولوژی است یعنی من ازی خوب کتاب است اینا بچای که باشه اینا را چی کنه پیش از مو یعنی قندار نیوزلیتر باره چی بیسیکلی 1901 قندار نیوزلیتر خطو کتابت دمنی مرکزی گورنمنت افغانستان دی حکومت برطانیه کشیده بوده دمنی زی است این دبره
بلوچستان پیش مو خوب کتاب است ادمنستریتیو ریپورت بلوچستان ایجنسی دیگه اینی گزیتری بلوچستان است پیش از مو یز جالاوان است مختلف ترایبل چیزایش است یعنی دبلی ایجنسیز بلوچستان است این کتابا پیش از مو یعنی خوب کتاب است د بلوچستان کوٹ इबारे लाया दी लायन खान वाली खो नादिर साहब बच्चा अगर बेखा है को किताब जिंजी बोबरा खाना रे खाना हम ممكن است प्रोसीजर दरा बखैर नो बदन मुकद्दर यूज است नाम मां को एंट्री करना किताब एंट्री करना बखैर हाँ ना मिदी चलना मिदी बशर बिया खाना वो बस फामिलाश न क्यों बिया खाना ना ये किताबार मो ची कदेमी ताज़ा खरीद इसे लाइब्रेरी जो करेगी किताब अस्ता ओबामा ये खुदा तो सादी ने की विदा मनेजी यानी वो किताबी चीज़ अस्ता यानी आनी अज़बुल कलाम आज़ाद अस्ता इंडिया विंस फ्रीडम यानी खूब किताब आसे यानी यार किताब से करीबन 1000 रुपये 1200 रुपये कीमत है अगर आदम खुद आदम बोल बेखना यानी मत कराची बरेस खुद 900 रुपये गिरता दम یعنی کتابی چیز است لانگ واک آف فریدم نلسن مندیلا یعنی در کراچی 1100 روپیه بود یعنی که تمام کتابا پیش از مو است که مطلب اولتا باید بیشتر بخونه دیگه خوب کتابا پیش مو این کتابی جنرال موسی است مای ورژن یعنی خوب کتاب است منیزی چی باشه تاریخ بلوچستان از کامران اعظم آزادی کی شعرها پر वो अंग्रेजीش بده نی اردوش ترجمه است کلیات اقبال پیش از موستا یعنی جواهرلال نهرو جولیس سیزر ترجمه یعنی مالکولم ایکس سیاپوستای لیدرشپ امریکا की गौर होने तक आपके थी इसमें किताबा कदर से नेपोलियन खानदानी वाला फ़कत बचा है कि भी खान यानी इमरान खान चंगेज़ खान यानी इस तरह बुर्दगान अस्ता बुर्दगान राइजिंग हेनरी किसिंजर डिप्लोमेसी सल्तनत उस्मानिया फाल ऑफ ओटोमान ये किताब जनरल मुशर्रफ इन द लाइन ऑफ फायर ये अयूब खान किताब पाकिस्तान फर्स्ट मिलिट्री रूलर ये ज़रस्तुया बुक़रात सुक़रात अफ़लातून इक़बाल चंगेज़ खान किताब अबू ज़र ग़ज़नवी आईना जंग तारीख़ का खात्मा लॉ ऑफ ह्यूमन नेचर शाहजहां से बहादुर शाह जफर तक किताब हिटलर अस्ता मेरी जद्दोजहद खुलासा किताबा कदर अस्ता बशर्दी खानदानी वाला बश आदम भाई बिश माहौलम अस्ता इनाली तर पुरसकून जाय अस्ता की तर डिस्टर्बेंस निया रफ्त आमद निया एक तरफ अस्ता बेगाय रोज नहीं गई ताकि कुनुगा मस्तनी तरफी रोशनी रोज है ना بسیار گرم کمره تر یخم نم که آدم بگم یخ نه یک شور سابقه اینا لی اینا لی نیم امزی که دخوب ماحولم شده میتونه این تو خیلی کمپیوتر هم است پورا وای فای سیستم است باید بیشتر دیجیتال لایبرری
بیخانه دیگه گفتنشم بینگ بینگی پاشه هم دو گوش دادم آدم باشه دست خاندور داشته باشه این الان یک دو سه چهار جای استرونمنت هسته هر کیبان جدا جدا هسته این قزوم خیلی چیزا نمیتونه این کامپیوتر مثلا پورا سیستم هسته یک کتاب ازی میریازان بخشی را آقای گزابی ترجمه کرده دک یور برش کار کرده دک چارلز میسن ترجمه کرده دک مو گفتی که شاید زوستو قدر کتاب بخانه نه بس پیش از ما گفتی جای کم نشده اون انشالله مو شده وزیری پرسن مو نوجود کنیم این تقریبا یک دو سه چهار پنج شش این 12 بچه در یک تایم شده خوانده میتونه اینجا سهولت وای فای هر چیز این وقت شده در نتونستم دیگه یعنی فرهنگ تطبیقی گویش هزارگی با 48 گویش فارسی در 7 زبانه نی آن 7 زبان است جلد اول چی ایرا دکتر زیبونیسا علی خان میشه امیالم پروفسور اینا ده آن در تهران یونیورسیتی دختری کپتن سلطان مرحوم کپتن سلطان دختر زوی بریزی بسیار پاری که دیگه ایرا مازرگی اکیدمی شاید کرد احمد علی بیگ است پس یا بوگیل ایرا مازرگی اکیدمی شاید کرد مزامین چل دختران شاهد ایدر ایران مزارگی اکیدمی شایع کردن این کتابی چیه بساط شطرنج ایرا خدا بیاموز قیس و اثرنژاد چنگیزی ترجمه نگار مبارک صابر سفر زیست انجینیر راجی صادق علی یک آدم که یک رایتر است با چیز لیکنه کتاب پورا لیکنه نه بس شما که زو کمک مینو چاپ مینو پورا پیسه چپایی شکست از رکی اکیدمی رو میدن خب بازی پخش میشه در پورا پاکستان یا نه پیش از موستا لایبرری ها رو میدی مردم رو میدی هر کسی خواسته باشه پیش از موستا باید بیش بگره آن بسیار خوب کافرشن نیه نه قریب انشاءالله کمپایلیشنی عجیب گذاری است خب انشاءالله دراز است یک دو کتاب از جلال و هدی است دور انشاءالله چاپ کنی دیگه می رقم ما میخوانم منی سوشل میڈیا گودن پیج آواز نمی نالیج رو میگیرم نه برای گو ٹاپیک اور یک آدم است که انتر اورال کتاب میخوانه کتاب میخوانه منی از یاردو چی دیفرنس میکنه کتاب خواندو از خود خوگو فایده خاص داره انا بلی می کتاب رو ما بلی کامپیوتر رو گو ٹاپیکاش بخوانم هر دوش یک چیزه به نظرش نه کتاب از خود خیلی مزه داره منی اینا بسیاری کتابا رو تو منی سوشل میڈیا خوانده نمیتونم مثلا تو منی گوگل واسکو یا پی دی اف شکر کو دیگه کو خواندنش بسیار مشکله بس کتاب خو اینا تو خط قاطی ارجع گرفته مور ضروری تو وای فای ضرورت نداره نت ضرورت نداره یعنی اخبار د منی سوشل میڈیا هم است نه که تو بخوای اخبار مگر مردم دیدی هم اخبار از خود 20 روپیه 30 روپیه اخبار خو میخوان نه میشسته یک چای رو میشته او از خود یک جدا تست داره کتاب اهمیت خرگم نمونه که هم سوشل میڈیا سے قدر کی پیش بوره و اون کتاب خانی رجحان شهر کسایی که کتاب یک رغبت پیدا کرده نه اون کتاب خور میخوانه بیسیکلی کتاب بسیار محکم بسیار خوب دوست است شما مطلب برای امسی مردم از خودور کنه ما انت فکر کنم مردم که موگه که یعنی مردم از بود منی کامفورت زون زندگی منه بالکل کامفورت زون از منی کامفورت زون مردم باید خود بور کنه نسل نو از منی کامفورت زون خود بور کنه اینا از کامفورت زون بور کنه چالنجز خود زیاد کنه چالنجز رو قبول کنه چالنجز اکسپت کنه باز اینا پیش رفته میتونه امی رقم که اسوده اینا که حالی هسته و تیار نین که می ماحول خود اینا ترک کنه نه باز بسیار مشکل میشه دیگه یعنی که از دمی ماحول اینا زندگی کنن
ज़िंदगी सहूलत, ज़िंदगी आराम, ज़िंदगी इंजॉयमेंट मुस्तकबिल इसी तारीख است مردم از ما میخوای پیش برو کمفورت زون ریلا کنه چیلنجز خود زیاد کنه مردم پیش موره انشالله و کولکتیو تمام کوشش کنی این ذمہ داری فقط از تنظیم نیه، ذمہ داری چند مخصوص آدمان نیه که مو باری یک نکاره بود گردون یک چند نفر بندازی که ذمہ داری از این است، ذمہ داری تمام از موست. هر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، هر کدام رو جای کوشش کنی مردم پیش بره انشالله و مو امیدوار است که انشالله یک وقت دیگه ویزیت کی باین مو کوشش مونی که می تقریبا سی جای استودنت است انشالله ای پر شما خاطر دیگه مو این روزانه من سوشال میڈیا می دی که کتاب پیش از موست امروز مو دکتر اف د ایست دادی که مردم تا تشویق کنی، مردم تا هنر احساس بدی که پیش مو خوب فسیلیتیز است. یعنی کتابخانی دمنی پاکستان یک گران شوق هم است، کتاب گرانه مگر مو گران خوب کتاب هر ما اینا به حیثیت چیرمن تنظیم تمام رمی اولادای که اشتیاقی خاندور داره هر چقدر گران کتاب اونا مربوگه ما برش او میتونم اینج بای بخوام بس پیسه خو نخوام هر کتاب رو کنه بگه که ما این کتاب میخوایم که بخوانم لیکن ما پیسه ندارم اون مور ما برش آماده مونم اونا بای بخوام بس زیاد دیگه اینا لی از طرف نوربن تی وی پلتفرم شما بچار اگر اینجا رجحان چی کراو کردین که با این شما اینجا ولی ولا گو پیغام اگر کردین خوب سر نه پیغام نمیه که بچه بخوانم دیگه بخوان اگه میخوای مستقبل مو دمی جغرافیا کی زندگی منی بسیار حساس جغرافیا هستا ای چیلنجز از این منطقه ای دمنه زی گو کلان چیلنجز هم دمیتنا برای از اون چیلنجز مردم از ما باید آماده و تیار باشه. ما اکثر دمنه چیزا که مو مردم نه زمین زراعتی داره، نه مو ماینینگ داره، نه مو دبل بارڈر است که مو اسمگلینگ کنی. مو تنها ریزا پیزا مو دمنه شهر کاروبار مکدی و دوی مو منی ایژوکیشن کی بور مو منی سرویسز مای. دیگه اینمی چیز اگر مو توسط ایژوکیشن هی نجاتی مردم از موست، سروایولی مردم از موست، بقای مردم از موست. بالکل صحیح، زبردست. لذا دیگه کتاب خواندو برای معاشره، برای خصوصا برای مردم از مو، برای سوسایتی از مو که رجحان چیز خواندو بسیار دور شده، بسیار ضروریه و مو بسیار خوش نصیبی که دمزی سوسایتی خو یک ریزه کنجستری جای داره در بلوریم در اینجیم بس بسیار خوب گراوندا داره ماشاءالله بسیار خوب نی چیزا لایبرریا داره و زودتر اینتלקچوالز داره او تا خواندنی ولا نفرات داره که مردم را موتیویت مونه که با این سم طرف خواندو دیگه کدامزی پیغاما دیگه نیتر نفرات است که از ما میادم چیزا خدمه من معاشره باز شما اجازه میخواید دیگه ناگر صاحب اگر آخری تشکری از نوربن تی وی منم که نوربن تی وی آوازی مردمی از موست. تشکری آقای چاگر منم که همیشه دمنه تی وی مونه که کیمره که بیچه آقای چاگر را تشکری آقای نعمت شمور منم که خوب آواز بدین همیشه آوازی مردم از مو بدین برای مردم کار کردین در مردم شما است دیگه بسیار تشکری شما منم که شما د تنظیم ما دین پروفیسر ناظر حسین ډیجیټل لایبرری را وزټ کدین و صحیح صورتحال زیرا د مردم ان شاء الله پیغام مرسا و مو امید بنی کی توسط نوربن تی وی مو استودنټارا یا امنای کی تشنگی کتاب درا اونا طرفی لایبرری از مو ان شاء الله وشون چمشه بسیار تشکر باز از نوربن تی وی زنده باشید.